سلام، خیلی خوش اومدین. از من خواستن که اول برنامه توضیح بدم که چرا ما برای اکسسیبیلیتی و حالا مباحث DEI و حالا فارسیش دربرگیری و شمول و اینا ترجمه شده وقت میذاریم و اما خواستم اول یه توجیه اقتصادی بیارم که میتونم بگم اصلا مهم نیست، یعنی خیلی به این موضوع فکر نکردیم و ما بیشتر این موضوع رو از جنس ارزش و حق برای افراد و به این شکل میبینیم در مجموعمون. یعنی فرضاً وقتی ما پروپوزال هایی که در خصوص اکسسیبیلیتی هست و دریافت کردیم، کمترین صحبتی که در موردش میشد اینه که حالا این اثر اقتصادیش روی مجموعه ما چی میشه. یه ذره بخوام عقب‌تر برم، ما مثلا سالهای 91-2 به این نتیجه رسیدیم، 92-3 شاید، که باید بشینیم ارزش‌های شرکتمون رو مکتوب کنیم، چون تعدادمون داشت از 100 نفر گذر میکرد و فکر میکردیم دیگه اسکیل کردن بدون صحبت در مورد این چیزا و تصمیم گیری خیلی راحت نیست. اون زمان من و حالا حمید شکاری که مدیر منابع انسانیمون بود، یه مقدار صحبت کردیم، تحقیق کردیم که چجوری ارزش‌ها رو تدوین میکنن و به این نتیجه رسیدیم که راحت ترین و بهترین مسیر برای تبیین ارزش‌ها یا شرکتمون این هستش که ببینیم ما چجوری خودمون متفاوتیم از دیگر شرکت‌هایی که دارن تو ایران فعالیت میکنن. اون زمان ما 5 تا ارزش رو مکتوب کردیم در نهایت و حاصل تفاوتی بود که در همون مقطع زمانی هم وجود داشت و یکی و شاید مهمترینش این بود که ما در مجموعمون از تنوع و گوناگونی استقبال میکنیم. من تاکید میکنم این تنوع و گوناگونی خب حالا شاید تا حدی ترجمه دایورسیتی باشه، ولی استقبال میکنیمش خیلی فرق داره با این که داریمش یا تحمل میکنیم یا هر چیزی. یعنی استقبال میکنیم یه جورایی تفاوت همون اینکلوژن و عدمش. برای همین ما واقعا خوشحالیم که توی مجموعه خودمون انواع اقسام افراد رو داریم. ما توی مجموعه کافه بازار هنوز سحر تهرانی هم کار ماه که قبلا هم در دیوار بود. بعد اینجا هم هستن دوستان دیگری که با تفاوت‌های حالا فیزیکی، تفاوت‌های جنسی، تفاوت‌های مذهبی و غیره در مجموعه ما حضور دارن. حالا امیدوارم بیشتر امروز تو مراسم آشنا شین. ولی حالا سحر رو من نام بردم برای اینکه خیلی تأثیر داشت اومدنش به مجموعه ما. من هنوز یادمه رو اینستاگرام دیوارم هست، اگه به عقب برگردید میتونید ویدیوشو ببینید. یه مثالی زد توی روز حالا یه همچین روزی که یه رویدادی در واقع، یعنی آنلاین در واقع یه محتوایی ساخته بودن مجموعه دیوار برای به همین مباحث دایورسیتی و مثالی زد در مورد یه اتاق تاریک که میگفت اگه شما رو توی اتاق تاریک قرار بدن، سحر خب نابینا هستش و میگه اگه شما رو تو اتاق تاریک قرار بدن شمایید که محدودیت دارید و خیلی از این محدودیت هایی که ما داریم صحبت میکنیم حاصل مکان، زمان، جامعه و این چیزها هستش و خیلی راحت اینا تغییر میکنه، برعکس میشه. ما هممون یه جوری الان اینجا نشستیم یه جنس اقلیتی در ایران هستیم، حالا شکل‌های مختلف. برای همین حالا من میخواستم کلاً بگم که چون از شرکت‌های مختلف هم اینجا هستن، این بحث وقت گذاشتن، سرمایه گذاری تو این موضوعات از جنس انتخابه تا این که مثلا ما امروز تا آخر روز به این نتیجه برسیم که
این موضوع توجیه اقتصادی دارد، نمیدونم عدد رقم صحبت کنیم و به نتایج مختلف برسیم. حالا ما اکثر این مسائل رو میگم از جنس حق و حقوق شهروندی میبینیم. مثلا در حوزه اتباع هم حتی فعالیتایی که داریم انجام میدیم جزو همین تلاشایی که ما برای حوزه دی آی داریم انجام میدیم. ممکنه توی بازه هایی حتی خیلی به ما حمله شود، خیلی مثلا اتهام زده شه، اتفاقات دیگری بیفته، ولی میگم اینا از جنس چیزایی که 2 تا 4 تا ما داخلش انجام نمیدیم. حالا اینکه چرا مجموعه ما این انتخابا رو کرده، خب خیلی به تیم فاوندراش احتمالاً ربط داره. من خودم، رضا محمدی که شریک ما بوده در روزهای اول، پوریا کاویانی، هممون به شکلی در نزدیکانمون درگیر موضوعات معلولیت بودیم. من خودم حالا مادرم مشکل بینایی داره، بیماری پیشرونده ماکولا دیژنریشن، و رضا هم همینطور. رضا خودش هم درگیر بیماری بینایی هست. پوریا هم تو اقوامش اینجوری بودن و خیلی به حال ما شخصا یک درگیری نزدیکی با این موضوعات داشتیم. توی بحث‌های دیگه حالا به جز معلولیت هم به همین شکل، بحث‌های فراتر از معلولیت هم درگیری‌های شخصی داشتیم و شاید همین کمک کرده که مجموعه ما راحت‌تر به این تصمیم برسه که این سرمایه‌گذاری‌ها رو انجام بده. حالا یه نکته هم می‌خواستم در آخر حرفا، من خیلی سعی می‌کنم طولانی نشه و هم به وقت ندادم، همین که قرارم خودم هم خیلی دوست دارم، واقعا راحت نیستم مثلا صحبت کنم. یه بحث اینکلوژن رو من می‌خوام تاکید کنم که این بحث اکسسیبیلیتی که امروز داریم در موردش صحبت می‌کنیم، به نظر من گام اول تمام این فعالیت‌ها است ولی خیلی این کار ادامه داره. یعنی بحث اکسسیبیلیتی اینه که حالا همه این جامعه دایورسی که حالا در بین کاربران ما، در بین پرسنل ما و همین جمع هستش، یک امکاناتی بگیرن که کارشون راه بیفته. بحث اینکلوژن و در برگیری اینه که اصلا از وجودشون، از حضورشون و از مشارکتشون استقبال جدی بشه، که امیدوارم ما این گام اولو که بعد تو بحث اکسسیبیلیتی داریم برمی‌داریم حتما ادامه پیدا کنه و برویم جلو و به جای خیلی بهتر برسیم. یه بحث دیگه‌ای که حالا جایی در موردش خونده بودم و فکر می‌کنم خیلی مهمه که باز ببینیم که چرا یه شرکت اینو انتخاب میکنه، بحث اکسکلوژن رو مطرح کرده بودن که حاصل نفرت، نادانی و قدرته، ولی بحث اینکلوژن حاصل مهربانی، خرد و این تیپ در واقع روحیه ها هستش. ما انتخاب دوم انجام دادیم و امیدواریم بتونیم ادامه بدیم و امیدواریم این جمع بتونن توی مجموعه دیگه‌ای که هستن مسیر رو ادامه بدن و به حال جامعه بهتری بسازیم تو ایران. خیلی کار داریم خلاصش. امیدوارم همتون مشارکت کنید و یه مقدار وضعیت بهتری، فردای بهتری رو رقم بزنیم. خیلی ممنون.